سلام و عرض ادب و احترام خدمت مردم عزیز ایران. شما دارید قسمت 7 ویدیو راه رو تماشا میکنید. من این قسمت رو با افتخار تقدیم میکنم به زنان شجاع سرزمین عزیزمون ایران. تو این قسمت هم میخوایم راجع به کتاب حرف بزنیم. کتابی که ایده هاش رو میخوایم تو این قسمت مرور کنیم کتابی به نام سلطنت ترس، نوشته خانم مارتا نوسبام که یک فیلسوف در حوزه احساسات، ترجمه آقای حامد قدیری و انتشارات ترجمان هم این کتاب رو منتشر کرده. کتاب با در واقع تجربه یک کابوس شروع میشه. اکثر ما تجربه کابوس ژانر عجز و ناتوانی رو تو زندگیمون داشتیم. کابوسایی که توش سعی میکنیم از یه خطری فرار کنیم، اما ناگهان پاهامون تکون نمیخوره، حنجرمون نمیتونه فریاد بزنه و انگار فلج شده و یخ زده در مقابل اون خطر بی‌پناه باقی میمونیم. دردناکترین قسمت این کابوس، اونجوری که خانم نوسبام توضیح میده، نه خود خطر بلکه عجز و ناتوانی و بی حرکتی ماست. در واقع بعید هیچ حیوانی همچین کابوسی ببینه، چون تو همه گونه های دیگه حیات عجز و ناتوانی به منزله عدم بقاست. اما انسان تنها گونه‌ایه که میتونه سالها با عجز و به تبع اون با ترس عمر کنه و در واقع زندگی رو بگذرونه. کتاب با این نکته آغاز میشه که این کابوسی که توضیح دادیم آغاز زندگی ما به عنوان یک نوزاد بوده و این باعث میشه که ترس و ناتوانی و عجز بخشی اساسی و مهم از شخصیت ما برای همیشه باقی بمونه. ما وقتی از امنیت رحم به این دنیای ناشناخته پرتاب میشیم، اولین احساس و قدرتمندترین احساسی که تجربه میکنیم احساس ترسه. در واقع ما به جهانی میایم که آماده تطابق باهاش نیستیم. ضعیف و نرم و آسیب پذیر و در عجز کامل دراز میکشیم، یک گوشه میافتیم و امیدواریم که کسی تو اون دنیای بیرون تصمیم بگیره که ما رو زنده نگه داره. ما معمولاً از این شرایط سخت دوران نوزادی و کودکی جون سالم به در میبریم، اما تحت تاثیر این تجربه بسیاری از وجوه شخصیت ما شکل میگیره. یکی از مهمترین فیلسوفان تاریخ بشر یعنی ژان ژاک روسو اینجا یه سوال خیلی مهم هم در رابطه با این تجربه نوزادی پرسید. در واقع سوالش این بود که این احساس چطور روابط اجتماعی و چطور جامعه رو تحت تاثیر قرار میده. یکی از پاسخهای مهمش اینه که فهمیدی که از اثرات منفی مهم ترس اینه که ما رو تنها و اتمیزه میکنه، از همدیگه جدا میکنه. ترس برخلاف بسیاری از احساسات که آدمها رو به همدیگه پیوند میده، احساسی شدیداً منزوی کننده است. ما برای ترسیدن فقط به خودمون نیاز داریم و یک جهان تهدید کننده پیرامون خودمون. هراس وقتی همه ما رو تسخیر میکنه، کل هم و غم ما رو نسبت به دیگران از بین میبره. به شدت احساس خودشیفتگونیه که باعث میشه ما فقط روی خودمون متمرکز بشیم و در واقع به همون منگرایی دردناک دوران کودکیمون برگردیم. و جهان یک انسان ترسیده، یک انسانی که با ترس تسخیر شده، فقط به اندازه مرزهای جسمش وسعت داره. در واقع جهانش بی اندازه کوچک میشه و به اندازه خودش کوچک میشه و دیگه در پیوند با جامعه و اجتماع نیست. هراس یه جور دیگه‌ای هم در واقع توی چرخه معیوبی به شکل متناقضی با این توضیحی که دادیم خودش رو هی بازسازی میکنه، خودش رو باز تولید میکنه و تو وجود و روان ما خودش رو گسترش میده. این چرخه معیوب این شکلیه که در حالی که چاره و التیام هراس در پیوستن به دیگرانه، در میان جمع بودنه، به طرز متناقضی ما تحت تاثیر ترس خودمون رو منزوی میکنیم، ایزوله میکنیم و شرایط رو برای خودمون دردناکتر و در واقع سخت‌تر میکنیم. ترس برعکس امید ما رو به من تبدیل میکنه و از گریختن فقط نباید یه تصور مکانی داشت.
گاهی وقتا آدم میتونه در واقع به درون خودش فرار کنه و یک جامعه‌ای که پر از ترس میشه پر از افرادی میشه که هر کدومشون تنها و منزوی به درون خودشون فرار میکنن و اینطور تو اون چرخه معیوب ترسشون هم داره باز تولید میشه. و یه سوال خیلی مهمی که اینجا باید پرسید اینه که قدرت یک جامعه که میدونیم حول ما شکل میگیره، قدرت یک کشور که تحت تاثیر مای جمعی اون کشور میتونه افزایش پیدا کنه یا کاهش پیدا کنه، چطور تحت تاثیر یک فرهنگ ترسیده و ترس زده میتونه کاهش چشمگیر پیدا کنه. تاریخ نشون میده که این وضعیت هم جامعه رو تباه میکنه و هم در نهایت خود دولت‌ها رو به تباهی میکشونه. و حرف در واقع نویسنده اینه که کسی که دیگران رو برده ترس میکنه خودش هم در نهایت برده ترس میشه. حتی ماکیاولی که در کتاب شهریار ناجوانمردانه ترین توصیه ها رو به شهریاران میکنه، تو تمام در واقع صفحات کتابش این تذکر رو هم مدام تکرار میکنه که ترس نباید از حدی بگذره وگرنه کاملا بی اثر میشه و به ضد خودش به عامل فروپاشی اون استیت میتونه تبدیل شه. نویسنده توضیح میده که چطور یک جامعه ترس زده تلاش میکنه یک گروه اجتماعی رو تحت تاثیر قرار بده، یک کیس استادی رو انتخاب میکنه، یه مورد پژوهشی رو انتخاب میکنه و نشون میده چطور جامعه‌ای که دچار ترسه با در واقع این گروه شروع میکنه برخوردهای مخاصمت‌آمیز انجام میده و کیس استادیش هم بحث زنانه. و نکته مهم اینجا اینه که ما وقتی چنین رویه‌ای رو توی جامعه پیش بگیریم، هم جامعه رو از نیمی از قدرتش یعنی زنان محروم کردیم، هم فرزندانی رو در آینده در نسل‌های آینده تولید کردیم که تحت سیطره ترس بزرگ شدن و جامعه رو برای آینده پیش رو بسیار ضعیف کردیم. مادران ترسیده نمیتونن فرزندان شجاع تربیت کنن و توضیح میده در واقع نویسنده که چطور این سازوکارها به اشتباه باعث کاهش قدرت یک جامعه و سرزمین میشه. اما سوال مهمی که نویسنده تو فصل پایانی بهش میپردازه اینه که چطور میشه با ترس روبرو شد، چطور میشه بر ترس چیره شد. و توضیح نویسنده و پاسخش و حرفش اینه که چاره ترس احیای روی دیگر ترس یعنی امیده. ترس و امید به طرز عجیبی دو روی یک سکن و ریشه هاشون مشترکه. مثلا ترس و امید جفتشون معطوف به آیندن، نمایانگر اون چیزی هن که قراره توی آینده رخ بده. در مورد ترس ما نگران اون چیزی هستیم که در آینده باید متحمل بشیم و در مورد امید ما در فکر کاری هستیم که در آینده باید انجام بدیم. ارسطو ترس و امید رو همزاد همدیگه میدونست. یونانی ها و رومی ها هم امید رو خواهرخوانده ترس میدونستن و به طرز بسیار جالبی نویسنده با نشون دادن ریشه های مشترک ترس و امید سعی میکنه مشکل ترس رو با همین ریشه یابی یه جورهایی و با انتقال انرژی ترس به امید بتونه حل کنه. اما چیزی که باید اینجا توضیح بدیم اینه که امید چیه؟ برای پاسخ دادن به این سوال شاید بهتر باشه که بپرسیم که امید چه چیزی نیست. همونطور که همیشه گفتیم امید و نویسنده تاکید میکنه امید خوشبینی نیست. امید این نیست که ما بشینیم و منتظر باشیم که اتفاقهای خوب بیفته. این اسمش امید نیست. اسمش انتظار شیرینه. اسمش خوشبینیه. اسمش امید نیست. امید ساختنیه و نه یافتنی. امید معطوف به عمل و تعهد و کنشه و هر کس به میزان عملی که انجام میده دارای امیده. امید هم مثل ترس از نوعی عجز جوانه میزنه. امید یعنی من چیزی رو میخوام اما اون چیز در دسترسم نیست و معلوم هم نیست که اگر دست به کنش بزنم بتونم اون چیز رو به دست بیارم، اما به عنوان تنها راه دست به اقدام میزنم. هم در ترس و هم در امید ما با حجم زیادی از عدم قطعیت و کنترل ناپذیری مواجهیم. در واقع هر دو با این سر و کار دارن اما دو تا پاسخ متضاد به این مشکل میدن. تفاوتشون اینه که در ترس ما فلج میشیم
میشیم و منتظر میمونیم تا رخدادهای مصیبتبار آوار بشن روی سرمون، اما در امید ما دست به اقدام میزنیم هر اندازه‌ای که میتونیم و برامون میسره که اقدام کنیم. در امید ما عمل میکنیم، اما در ترس یخزده و راکد منتظر فاجعه فقط باقی میمونیم و اینجوری امکاناتمون میگندن. ترس ماندن در ذهن مضطربه و امید رهایی از این زندان تاریک و روبرو شدن با جهان با همه عدم قطعیت‌ها و چالش‌هاشه. امید در یک جمله بیرون اومدن از تاریکی جمجمه است، وارد شدن به جهانه و نوعی انتخاب برای متولد شدنه. مهمه که پس بدونیم امید خوشبینی نیست، چون این عمل با عین با عمل با الف به معنی امید کاملا نسبت وثیق دارن با هم دیگه. نویسنده توضیح میده که امید یک انتخابه در مقایسه با ترس که تن دادن به یک اجبار در سکون باقی موندن. امید بست پیدا میکنه و هرچند کوچک به جلو پیش میره، اما ترس منقبض و بسته باقی میمونه و منقبض و فرو بسته تر میشه در طی زمان. امید دیوانگی منحصر به فرد انسانه و دیوانگان چون از نتیجه فارغن بیشترین قدرت عمل و تأثیر رو دارن. رابیندرانات تاگور، فیلسوف و شاعر هندی، توی شعری از زن جوان شجاعی میگه که تهی از واهمه در آبهای بخت و اقبال پا می نهاد و پیش می رفت و این همون چیزیه که امید باهاش سر و کار داره. تو پایان کتاب نویسنده همونطور که خویشاوندان ترس، حامیان ترس رو معرفی کرد، میره در مورد کارگزاران و بستگان امید توضیح میده و دو تا در واقع از بستگان امید ایمان و عشقند و به طرز جالبی این نکته مهمه که هم ایمان و هم عشق هر دو معطوف به دلایل عملند و نه به نتایج عمل. در واقع هر دو عاشقانند و نه تاجرانه. امید و ترس دو روی یک سکند و انتخاب با ماست که انتخاب کنیم منظری که جهان رو باش میبینیم کدام یک از این دو روی سکه باشه، ترس یا امید.